در این خانواده‌ای که از پدری آذربایجانی و مادری تهرانی دنیا آمدم، در تهران در سال 1323 آذر ماه 23. پدر من به هر حال از خاندان آذربایجانی نسبتاً حالا با فرهنگی بودن که اون موقع درس خونده بوده در تبریز و بعد میاد تهران، راهن تهران، وارد آموزشگاه راهن میشه و جز اولین کسان پارک تحصیل اون مدرسه بودی که در دوران راه اندازی راهن، آغاز راهن بوده. مادرم که نسل تهرانی بودن و خودم متولد منطقه همین چهارم مختاری و امیری و اینا بودم، کوچه دل و خواب و اینا که البته الان اسمشو عوض کردن. و بعد بزرگ شده شهرهای مختلف ایرانم. به دلیل اینکه پدرم راهنی بوده، من 3 ساله بودم که به اهواز مهاجرت کردیم. البته حالا من یه خود دقیقی ولی یادم میاد مثلا از قدیمی ترین خاطراتی که به ذهنم میرسه از کودکی مسئله تیر خوردن شاه بود و خوشحالی داییام از این اتفاق. این یادمه، پس میشنیدم ولی نمیدونستم چیه. خودم بارها از خودم که سوال میکنم این گرایشات، توجهات به مسائل اجتماعی چجوری در من شکل گرفته، خب فکر میکنم که متولد یه دورانی بودم که جامعه ما بعدها که تاریخ خوندم دوران خاصی بوده، اغتشاشات و به هم ریختگی و جابجایی‌ها و جنگ دوم جهانی. و من میتونم بگم در یک خانواده‌ای به دنیا اومدم که به نوعی طرفینشون در تلاطم اتفاقات سیاسی اون دوران، حالا مستقیم یا ولی به هر حال حساسیت داشتن. به این دلیل همیشه از کودکی آنچه که زود به خاطرم میاد تصاویر میتینگ هایی که دست مثلا مادر بزرگم گرفته بودم، برده بودن منو به تماشا، تا مثلا حرفای داییای کوچیکم و یا روزنامه های مختلف که همیشه تو خونه ریخته بود روزن. این قدیمی ترین تصاویر ذهنی من همیشه یه جور رنگ آب سیاسی و اینا داشته. دبستان و دبیرستان رو در اهواز آبادان گذروندم، چون در یه فاصله هم پیش مادر بزرگ دایم زندگی میکردم و آبادان درس خوندم. باز مثلا همیشه ما چون اهواز آبادان گرم بود، تابستونا با مادرم و اینا می آمدیم عراج زندگی میکردیم 3 ماه تابستون. 28 مرداد و به صورت مستقیم نه، به صورت غیر مستقیم و شنیده های دیگه، کودتای 28 مرداد و اینا رو با شنیده ها و تظاهراتی که تو مثلا عراق میشد خاطراتش مونده برام. یا مثلا حتی 30 تیر یادمه، روز بعد از 30 تیر یادمه صبح زود که اومده بودیم از اونجا که مهمون بودیم به جای دیگه بریم، تو سرچشمه تشییع جنازه شهدای 30 تیر بود و هیچ وقت چهره پیرمردی که جلوی این تشییع جنازه میرفت و شعار میداد و قوام و شاه و فرش میداد باز یادم نمیره. و یادم نمیره که جنازه های زیادی بودن که به جای تابوت روی لنگه های در حمل میکردن. این تصاویر مونده باهام. یکی از چیزایی که میتونم بگم تو زندگی من خیلی نقش داشت، نقش دایی کوچکم بود که خیلی زود من اهل کتاب خوندن بودم. یعنی واقعا کلاس 4 دبستان بودم تو آبادان، مدرسه فرهنگ میرفتم که اونجا یک کتابخونه داشت بنا به علایق معلماش و کتابایی بود. من یادم میاد مثلا آثار جک لندن اون موقع همه رو خوندم. یادم جری در جزیره، دزدان خلیج، بسیار از آثار جک لندن که اون موقع ترجمه شده بود همه رو مثلا خونده بودم. و هیچ وقت یادم نمیره که مثلا اون موقع یه موفقیتی تو مدرسه، تو مثلا امتحانات به دست آورده بودم که دایی من یا خالم گفتن که تو چی میخوای برات بخریم. من تو آبادان همیشه یک کتاب فروشی بودش تو مرکز شهر که از پشتش رد میشدم کتابای مختلف میدیدم. یک کتابی بود اون موقع، بعدها خب به نام کتاب نمایشنامه ژان دارک مور برنارد شاه
ترجمه شده خیلی دلم می‌خواست اینو بخونم ولی حتی نمی‌دونستم اسمشو درست تلفظ کنم. میگفتم ژان دارک. بعد گفتم من کتاب ژان دارک رو میخوام که وقتی با خالم رفتیم که بخریم به فروشنده گفتم این ژان دارک، اون برام گفت نه این ژان دارکه که من مثلا این کتاب اون موقع گرفتم کلاس 4 دبستان بودم میخواستم که ببینم که این نمایشنامه چه جوریه. تو همون مثلا آبادان یا اونجا که بودیم جدا از این کتابخونه مرسه مثلا مجله سپید و سیاه اون زمان مجله بود که همیشه تو خونه بود دایم میخرید و من خب بسیار از مطالب اون روز رو تو اونا میخوندم. زیاد اهل خوندن بودم، خیلی زود کتاب خوندن شروع کردم و میتونم بگم خیلی زود کودکی رو فراموش کردیم، بزرگ شدیم و مثلا خیلی زودتر از اون که لازم باشه کتابای خوندم که شاید اصلا ما سنی مثلا که آدمی که کلاس هفتم دبیرستان ششم هفتم بوده بوفکور بخونه و هیچی هم باز نفهمه ولی فضای مال و خولیایی اون کار رو آدم از نظر بس ذهنی و بصری تاثیر خودشون میذاره. بعدها من واقعا وقتی فهمیدم میگم خب من اون موقع اون خوندم چیزی نمیگرفتم ولی تصاویر میموند برام، بیشتر تصاویرش برام مونده بود. خب زیاد میخوندم، خیلی میخوندم، چه روزنامه چه مجله. خود همین روزنامه خوندن و مجله خوندن به خصوص مجله مثل من با یه اتفاقات دیگه در آشنا میکرد. مثلا تو تهران که بودم بعد از این که کلاس هفتم اومدم تهران، که کلاس هشتم نهم و دهم و در مرسه راهنما تو خیابان منیری خوندم. خب اون موقع خب روزنامه اینا میخوندم، کتاب میخوندم، مجلات مثل اون موقع مثلا یادم نره فردوسی، سپید سیاه اینا رو میخوندم و گاهی تو اینها از اتفاقات فرهنگی رو مطلع میشدم. فرض کنیم یکی از اون موارد که مثلا کلاس هشتم دبیرستان مطلع شدم پیدا کردن جایی به نام تالار فرهنگ، همین بغل الان تو خیابان حافظ بغل مدرسه به رضا شاه کبیر بود که الان شده اسمش دانشگاه شهید باهنر. بغلش اونجا تالاری بود، تالار هنوز اسمش هست، تابلوش هست به نام تالار فرهنگ. اونجا گاهی نمایشگاه میذاشت و من یادم یکی از چیزایی که کلاس هشتم بود پوستر نمایشگاهی رو دیدم در مدرسه آورده بودن، زده بودن به نام نمایشگاه آثار ایران درودی. شاید اولین نمایشگاه ایران درودی رو من که تو همین تالار فرهنگ بود اونجا دیدم و همین برام خیلی جذاب بود. البته مطالبی هم تو روزنامه‌های مجله‌های اون زمان میخوندم و اون باعث که اونجا رو پیدا کردم که اونجا یکی از مکان‌هایی بود که در تهران نمایشگاه میذاشتن. یا باز همون دوران وزارت فرهنگ و هنر اون زمان یک گالری داشت در بغل دبیرستان شاهدوخت توی خیابان شاه‌آباد اون زمان یا خیابان الان خیابان مجلس بهارستان. یه ساختمانی بود اونجا به نام تالار رضا عباسی که اونجا هم وزارت فرهنگ و هنر نمایشگاه میذاشت. یادم مثلا اولین نمایشگاه سهراب سوری که در ایران بعد از اومدن سفر ژاپنش گذاشته بود تو اونجا گذاشته بود دیدم. یا کارهای اولین نمایشگاهی که الخاص از آمریکا اومده بود مصادف شده بود با مرگ پدرش و آثاری رو در رابطه با مرگ پدرش ساخته بود، اونجا نمایشگاه گذاشته بود. و یا نمایشگاه آثار کسان دیگه ای رو، یا تو همون تالار فرهنگ نمایشگاه آثار تناولی که از ایتالیا تازه اومده بود دیدم. نقاشی کردن من از همون دوران خیلی کودکی گرایش داشتم، چراشو نمیدانم. در گذشته اون زمان همسنای من حتما به یادشونه بسیاری از نقاشا یه مغازه‌ای داشتن مثل شغلای دیگه و در اونجا نقاشی می‌کردن و پشت ویترین اون تابلوشون رو می‌ذاشتن. نقاشی هم نقاشان شغلشون شبیه نجارا، آهنگرا و خیاطا بود. یک فاصله زیادی از محیط اجتماعی نداشتن. جعفر پتیال سر همین چهارراه جمهوری اون موقع بهش میگفتن سراح شاه، اگر چه چهارراه بود یک کوچه پایینترش، یعنی یه خورده از پایینتر از سینما سیا پایینتر میرفتیم، سر یه کوچه بود که میخورد به خیابان فلسطین، نرسیده به خیابان که کارگاهشون بود که الان یکی از این فروشگاه‌های فروش وسایل پزشکیه. من هر روز از جلوی این کارگاه یا مغازه مثلا جعفر پتگر رد میشدم
و همیشه از پشت اون مثلا این خاطرات مال کلاس هشتم دبیرستان، هفتم هشتم و هشتم همیشه افسوس میخونم که خب میدیدم یه جوون اونجا نشستن و دارن آموزش میبینن، ولی امکانات پدر من که کارمند ساده راهم بود اجازه این نمیداد که من بتونم پولی بابت تدریس بدم و برم اینا، ولی از پشت ویترین ها یاد میگرفتم، از نگاه کردن به کار نقاشا یاد میگرفتم. یه مغازه بود به نام یمین تو لاله‌زار روبرو سینما متروپول ایران سابق، سینما ایران که الان تعطیله، به نام یمین. این نمایندگی رنگ‌های وینزور در ایران رو داشت. خب تمام نقاشا میرفتن از اونجا خرید میکردن. منم به عنوان یه دونه بچه‌ای که مثلا جوونی که داشت نقاشی می‌کرد، خب میرفتم رنگامو از اونجا میخریدم. خب این مسیر رو پیاده میرفتم، بعد میامدم از جلو هتل نادری رد میشدم، یا از اون کتاب فروشی سخن که بغل کتاب هتل نادری بود وای میسادم کتاب فروشی کتابا رو میدیدم. خب حالا گاهی اوقات امکانات مالی اجازه میداد بخرم، یادم نمیره مثلا با همین پول تو جیبی که بود، مثلا یادم چه کتاب شور زندگی بانکو که موقع در اومده بود خونده بودم و خیلی دیگه اصلا اون رویا و باکنجی و تخیلات اون دوران و چین زندگی و اینا یه جور برای آدمی نوجوانی مثل من، حالا نوجوان میشه، خیلی خاطر انگیز بود. هنوز چی میدونم لذت مطالعه اون کتاب، حالا میدم هر موقع یادش میادم برام جذاب اون دور.